اگر کدو سبز و مقداری برنج دارید این شام راحت و خوشمزه رو تهیه کنید. مواد لازم: برنج 1 پیمانه. البته سعی کنید برنج رو حتما 1 پیمانه سرخالی بریزید. حالا مقداری آب اضافه میکنیم و برنجمون رو میشوریم. بعد از اینکه برنجمون رو شستیم اجازه میدیم که برنجمون بپزه تا زمانی که آب برنج کامل تبخیر بشه. کدو سبز خوشمزه 2 عدد. حالا ابتدا انتهای کدوهامون رو جدا میکنیم و بعد از اینکه کدوها رو جدا کردیم پوست کدو رو به صورت نواری یکی در میون جدا میکنیم. بعد از اینکه هر دو تا کدو رو پوست گرفتیم حالا با یک رنده درشت هر دو تا کدو رو کاملا رنده میکنیم. شما فقط بافت این کدوها رو ببین چقدر خوشگله، واقعا لذت بخشه. قسمت قشنگش اینه که آب اضافی کدوها رو با فشار دست میگیریم. یه جور تراپی حساب میشه برای ما خانوما. سبزی جعفری تازه 10 گرم. جعفریامونم یک کم درشت خورد میکنین زیاد بافتش از بین نره. و آرد 3 قاشق، نمک، فلفل سیاه، پاپریکا و آویشن به اندازه نصف قاشق چایخوری از هر کدوم و 2 تا تخم مرغ. میشکنیم و به همه موادمون اضافه میکنیم. جعفری خرد شده‌مون هم که از قبل خرد کردیم اضافه میکنیم و به آرامی همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم. پیاز خرد شده 1 دونه و برنجی که گذاشتیم پخت به اندازه 1 پیمانه هم اضافه میکنیم به همه موادمون و همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم. کف تاومون رو مقدار روغن میریزیم و بعد از مایه آماده شده کف تاومون میریزیم. دوستان عزیزم با لایک و سابسکرایب کردم باعث میشین که من انگیزه بیشتری بگیرم. خیلی ممنونم ازتون. زمانی که موادمون رو داخل تاوه ریختیم به مدت 30 دقیقه اجازه میدیم با حرارت کم بپزه. بعد از گذشت 30 دقیقه سمت دومم برمیگردونیم و اجازه میدیم که بپزه. خوشمزه ما آماده است. نوش جان. یک دستورالعمل خوشمزه و آسان. واقعا من هرچی از خوشمزگی این غذا بگم کم گفتم. شما فقط بافتشو ببین چقدر خوشگله، واقعا لذت بخشه. این غذا با این همه خوشمزگی واقعا خوردن داره. هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. عضویت تو این کانال کاملا رایگانه و نیاز به هیچ پرداختی نیست. اگر خوشتون اومد لایک کنید و نظرتون رو به من بگید. از اینکه تماشا کردین و همراه من بودین خیلی ممنونم. امیدوارم که لذت برده باشید. پیشنهاد میکنم فیلم هم ببینید، خیلی جدید و خوشمزه است. لطفا زنگوله رو روشن کنید که اولین نفر فیلم بعدی رو زودتر از بقیه ببینید. دوستتون دارم.